نمیتونم بذارم اونا رو بفروشه. فکر نکنم این کارو بکنه. نه اسکندر، از کجا مطمئنی اون این کارو نمیکنه؟ من بهش اعتماد ندارم. اون میتونه هر کاری بکنه. جانان اون کاری نمیکنه، مطمئن باش. اون درس عبرت گرفته. نه اسکندر، من نمیتونم زیاد اینجا بمونم. لطفاً یه خونه با اجاره کم پیدا کن. خونه‌ای که بتونم اجاره‌شو بدم. یه خونه مناسب. باشه جانان، چرا که نه. یکم طول میکشه چون باید پیش پرداخت جور کنیم. لازم نیست نگران باشی. من خودم یه فکری برات میکنم. یه خونه مناسب برات پیدا میکنم. ممنونم اسکندر. باشه پس مراقب خودت و عایشه باش. خب؟ باشه. خداحافظ.